بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة علی رسول الله خیر النبیین و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین. یکی از مسائلی که امروز در فضای مجازی مورد بحث و نقد و گفتگو قرار میگیره فقه سنتی و فقه مدرن، به این معنی که منتقدین عقیده دارن فقه با عمر طولانی که از آن گذشته 1400 سال گذشته نمیتواند پاسخگوی مسائل روز باشد. دقیقاً هر 20 سال، 30 سال، 50 سال اوضاع و احوال یک جامعه و نیازمندی‌هاش تغییر میکنه. احتیاج به قوانین جدید داره. آیات و روایاتی که مربوط به 1400 سال قبل، 1200 سال، 1000 سال، اینها نمیتونه جوابگو باشه و برای گواه آوردن ادعاشون استناد میکنن به آراء فقهایی که 300 سال، 400 سال و گذشته نظر دادن در یک فرعی از فقه و میگن ببینید فقه مدرن اینه و فقه سنتی اینه، قابل توجه نیست. و باید چه کرد؟ باید فقه سنتی رو گذاشت و عرف رو به جای فقه سنتی حاکم کرد، نظر بده، تشخیص بده. طبیعتا شرع هم مکلف به اینه که تایید کنه دیگه. این حرف ظاهر مدرنی داره ولی باطن مدرنی نداره. چرا؟ برای که آقایون اشتباه میکنن فقه و فقاهت رو. فقه یعنی منابع، یعنی قرآن، روایات و سلام. تفقه برداشته از منابع. دکتر منابع رو میبینه، مریض رو بعد معاینه میکنه، نظر میده. منابع درسته، تشخیص دکتر ممکنه اشتباه باشه، خیلی راحت. برداشت فقهای گذشته چون امروز زمان و مکان و موضوع تغییر کرده طبیعتا تغییر میکنه و مثل این که در عالم طب یکی از راه‌های درمان تزریقه. ما میتونیم بگیم تزریق سنتی است و باید چیز دیگری جای اون گذاشته شود که مدرن باشه. تزریق سنتی امروز باید تغییر کنه به مدرن. نحوه تزریق، نحوه استفاده از راه برای تزریق. دیروز آمپول بوده با این شکل. کسانی که 60-70 سالی از عمرش گذشته خیلی خوب یاد میدن وقتی که اون آقای آمپول زن می اومد اون کیفش رو باز میکرد، یه جعبه فلزی بیرون میورد مشابه جای عینک، بعد یه پنبه رو به الکل آغشته میکرد، روشن میکرد زیر این جعبه. اون آمپول شیشه‌ای که داخل جعبه بود با جوش آمدن آب تمیز میشد، آماده تزریق میشد. این تزریق سنتیه، کاری به عنصر تزریق نداره. امروز تزریق مدرنه. فقه همین حالت رو داره. فهم افراد و برداشت افراد در زمانهای مختلفه. حتی ما خودمون دانشمندانی که امروز در هر علمی هستن، ببینید 30 سال قبل یک نظر داشته، بعد از تحقیقات و پخته شدن یک نظر دیگری رو ارائه میکنه. آدم همون آدمه، تحصیلاتش همون تحصیلاته، منتها تحول ایجاد میشه. ما نباید نیازمندی هایی که متحول میشه اینو برگردونیم به اساس. مثلا بگیم خانه سقف نمیخواد چون این سنتیه. خانه سقف میخواد، به شکل سنتی پوشش نمیخواد. نه این است که خانه سقف نمیخواد، خانه دیوار نمیخواد.
این دیوار و سقف سنتیه. بله، دیوار، نه حائل. حائل فرق میکنه، یه روز کاگل بوده، یه روز سیمانه، یه روز کاشیه، یه روز وسایل فرق میکنه. حسب تحول در جامعه برداشت از قرآن و سنت متغیره. این رو باید توجه داشته باشیم. انشاءالله در فرصت‌های بعد توضیحات بیشتری را هم عرض میکنم خدمتون. متشکرم. السلام علیکم و رحمت الله.